چرا زن شوهردار فاحشه میشه؟ ابتدا یک ویدیو کوتاه رو با هم ببینیم. قبل از دیدن این ویدیو کوتاه لازم هستش موضوع مهمی رو در مورد ویدیوهای کوتاهی که نمایش میدم توضیح بدم. ممنونم از دوستان عزیزمون که این ویدیوها رو تولید میکنن. البته بعضی از این ویدیوها که نمایش میدم از زندگی واقعی مردم گرفته شده. با من همراه باشید. سلام. وای مال منه. مرسی. خودت گلی عزیزم. چی کار میکنی؟ دیوونه شدی؟ الان باز بگو که دوستم داری. تو دیوونه شدی؟ منو میزنی بعد میگی بگو دوستم داری؟ معلومه که دوستت دارم. اگه نداشتم اینجا چی کار میکردم؟ مانیا من عاشقت شدم. من تو ذهنم آینده‌مو با تو ساختم. مگه من نبودم؟ مگه من نخواستم؟ ولی خرابش کردی. آره تو خواستی که من خاک بر سر بزنه مردم دست بزنم. شوهر بدبختت داره تو زندان آب خنک میخوره به خاطر تو. ولی تو اینجا من اینجا چی دارم خوش میگذرونم. خوب کاری میکنم. آیا کار این زن درست هست؟ واقعا چرا این زن با وجود داشتن شوهر با یک مرد دیگه در ارتباط هستش؟ شما اگر در این شرایط باشید با این زن چه کار میکنید؟ امروز با یک چالش جدید و هیجان انگیز همراه شما هستم. سوال این هستش که به نظر شما چرا یک زن شوهردار فاحشه میشه؟ چرا یک زن متأهل دوست پسر داره؟ این یک چالش میتونه خیلی مهم باشه چون هر کسی نظر متفاوتی رو داره. دوست دارم نظرتون رو بدونم. امروز میخوام در مورد زنان متأهلی صحبت بکنم که به دلایل مختلف وارد روابط خارج از ازدواج میشن. نظرتون رو در کامنت ها بنویسید و به ما بگید که واقعا چرا یک زن با اینکه شوهر داره به مرد دیگه توجه میکنه. شما هم یک مورد به لیست ما اضافه بکنید. سلام، مریم هستم، یک روانشناس و مربی حرفه‌ای در آنتاریو کانادا. من ویدیوهایی رو میسازم که به شما کمک میکنه بهترین رابطه جنسی و عاطفی خودتون رو داشته باشید. لطفاً با ساب و لایکتون ازمون حمایت بکنید. ممنونم از همه شما. آیا ممکن هستش که زن شوهردار عاشق شخص دیگه بشه؟ بله، این امکان وجود داره که یک فرد متأهل بدون اینکه از همسرش دل کنده باشه نسبت به شخص دیگه احساس عاطفی و جنسی رو داشته باشه. عشق یه احساس پیچیده است و افراد میتونن اون رو برای چندین نفر به طور همزمان احساس کنن. آیا درگیر احساسی با یک زن متأهل اشکالی داره؟ درگیر شدن در یک رابطه عاشقانه یا جنسی با یک زن متأهل به دلایل ملاحظات اخلاقی و قانونی توصیه نمیشه. این میتونه شامل عدم صداقت و فریب هم باشه. اعتماد رو از بین میبره و باعث آشفتگی عاطفی برای هر دو طرف میشه. علاوه بر این ممکن هستش که قوانین برای داشتن رابطه جنسی با یک زن متأهل وجود داشته باشه که بسته به حوزه قضایی میتونه قابل توجه هم باشه. علاوه بر این ممکن هستش که عواقب مخربی رو هم برای همسر خانواده زن متأهل داشته باشه که ممکن هستش که منجر به عواقب قانونی هم بشه. حالا میخواییم بدونیم که چرا یک زن شوهردار فاحشه میشه. نداشتن ارتباط عاطفی. دلیل اصلی خیانت میتونه احساس قطع رابطه عاطفی در ازدواج باشه. برخی از زنان متأهل ممکن هستش که به دنبال روابطی برای یافتن صمیمیت عاطفی، حمایت و درک بیشتر باشن که معتقدن در شرایط کنونی ازدواجشون به اون دست پیدا نمی‌کنن. گذشته بی‌بندوبار زن. یکی دیگر از عوامل خیانت گذشته او هستش که در یک خانواده بی‌بندوبار و خیلی آزاد پرورش و تربیت پیدا کرده و تربیت غلط باعث میشه که همچنان حتی بعد از ازدواج هم این روابط رو حفظ بکنه.
برخی از زنها که روابط زیادی رو هم داشتن به دلیل اینکه روابط صمیمانه و یا دوستی‌های دوران مجردی خودشون رو نمیتونن به اتمام برسونن، براشون بسیار سخت هستش که بخوان زندگی متأهلی رو داشته باشن و در همون چارچوب ادامه میدن. عدم رضایت جنسی. تجارب ناخوشایند جنسی در یک ازدواج همچنان میتونه برخی از زنان رو به دنبال صمیمیت فیزیکی خارج از رابطه سوق بده. این ممکن هستش که دلیل متفاوت در میل جنسی یا عدم رضایت جنسی زن باشه. مسائل شخصیتی وجود داره که امکان داره یک زن تحمل تنهایی و بیکاری رو نداشته باشه و به سختی میتونه دقایقی رو و یا ساعاتی رو تنها یا بیکار باشه. این زنها معمولاً تنهایی خودشون رو به این صورت پر میکنن که وقتی میبینن همسرشون به دلیل مشغله‌های کاری نمیتونه وقت بذاره براشون، گرایش پیدا میکنن به ارتباطات دیگه و کسان دیگر رو در خلوت خودشون راه میدن. انتقام یا تلافی. در برخی موارد زنان متأهل ممکن هستش که به عنوان نوعی انتقام از خیانت شریک زندگی خودشون یا به عنوان راهی برای به دست آوردن قدرت قبلی خودشون این کار رو انجام بدن. خیانت گاهی اوقات میتونه پاسخی به بی‌عدالتی‌ها یا خیانت‌های همسر باشه. عوامل فردی و اختلالات شخصیتی زنان. وقتی در جامعه این روند ناشایست رواج پیدا میکنه، امکان داره وسوسه رو در زن ایجاد بکنه که این رابطه رو تجربه بکنه. مسائلی مثل ماهواره، الگوهای فرهنگی ناهنجار یا غلطی که در زندگی ها میبینه، عوامل میتونه در خیانت زنا دخیل باشه و زن رو به این روند هم سوق بده که اون هم میتونه این کار رو انجام بده و خودش رو در یک رابطه خارج از ازدواج خودش قرار بده. دوران مجردی محدود. برخی از زنان به دلیل اینکه گذشته خوبی رو نداشتن و یا زمان مجردی خیلی محدودی رو داشتن، وقتی شرایطی رو هم میبینن که زنان و مردان رابطه آزادانه ای رو هم دارن، این افراد میخوان گذشته خودشون رو جبران بکنن، به خیانت رو میارن. شرکت در پارتی ها، ارتباط با دوستای ناباب و مسائل دیگه میتونه انگیزه خیانت رو هم زیادتر بکنه. مشکلات اقتصادی. مسئله دیگه مشکلات اقتصادیه که در جامعه وجود داره. البته مسئله اقتصادی به تنهایی عامل خیانت زنان نیستش. فرد ممکن هستش که نیازهای مالی بیشتری رو احساس بکنه، ولی اگر پایبند چارچوب اخلاقی باشه امکان نداره وضعیت معیشتی باعث خیانت او بشه. اما فردی که به خاطر پول یا مسائل دیگه با جنس مخالف خودش ارتباط برقرار میکنه، بیشتر به دلیل میل به تجمل گرایی، مصرف بیشتر، مدگرایی، خرید کردن به جنس مخالف خودش پا میده تا مورد حمایت اون قرار بگیره. در این زمینه تعداد زنانی که به دلیل فقر مادی به ارتباط جنسی رو میارن خیلی کم هستش. اما وقتی زن به دلیل اینکه همسرش معتاد بوده و یا بیمار یا مریض هست خیانت میکنه، در واقع فحشا هستش. یعنی زن خودفروشی میکنه تا نیازهای مالی خودش رو تأمین بکنه. تنوع طلبی. علت دیگه خیانت زنا تنوع طلبیه. در برخی اوقات مشخص شده که فرد نتونسته با همسر خودش زندگی بکنه و شاید بارها و بارها ازدواج کرده باشه. بهترین راهکار اینه که باید علت این رابطه رو در سطح فردی مشخص بشه و باید فرد روانشناس رو ببینه تا علت رو یا شخصیت خودش رو بهتر بشناسه. آموزش
هایی که از رسانه‌های گروهی، تلویزیون، رادیو یا غیره صورت میگیره، این افراد میتونن اونها رو ببینن و روابط خودشون رو بیشتر دقت بکنن و آسیب به زندگی و بچه‌های خودشون نزنن. یک زن متأهل ممکن استش که به دلایل مختلفی عاشق بشه. عشق یک احساس پیچیده است که میتونه به طور غیر منتظره‌ای بدون توجه به وضعیت تأهل فرد ایجاد بشه. ممکن هستش که از یک رابطه عمیق تا یک رابطه سطحی هم باشه، بسته به ارتباطی که با هم دارن. گاهی اوقات ممکن هستش که پاسخی به نارضایتی در رابطه فعلی او باشه. در نهایت دلایل عاشق شدن یک زن متأهل شخصی هستش و منحصر به فرد هستش و بهتره که در این زمینه بیشتر فکر بکنه. به نظر شما چرا یک زن شوهردار فاحشه میشه؟ نظرتون رو برام بنویسید. لطفاً سابسکرایب و لایک رو فراموش نکنید. ممنونم. دفعه بعد همتون رو میبینم.